مرحبا بر خانه میهمان آمده، تحفه از جانب سبحان آمده، تحفه از جانب سبحان آمده. قدر مهمان را بدانید مسلمین، بهرتان امروز ارمغان آمده. قدر مهمان را بدانید مسلمین، بهرتان امروز ارمغان آمده. ماهی ختمی قرآن هم تراویح، ماهی ختمی قرآن هم تراویح، جاری اندر زبانت بیکن تسبیح. ماهی ختمی قرآن هم تراویح، جاری اندر زبانت بیکن تسبیح. ای مسلمان ماهی قرآن آمده، بهرتان امروز ارمغان آمده. ای مسلمان ماهی قرآن آمده، بهرتان امروز ارمغان آمده. مرحبا بر خانه مهمان آمده، تحفه از جانب سبحان آمده، تحفه از جانب سبحان آمده. قدر مهمان را بدانید مسلمین، بهرتان امروز ارمغان آمده. قدر مهمان را بدانید مسلمین، بهرتان امروز ارمغان آمده. اولی ماه مبارک رحمت، اولی ماه مبارک رحمت، اوسطش بر اهل گناه مغفرت. اولی ماه مبارک رحمت، اوسطش بر اهل گناه مغفرت. چون آخرش عید از نیران آمده، بهرتان امروز ارمغان آمده. چون آخرش عید از نیران آمده، بهرتان امروز ارمغان آمده. مرحبا بر خانه مهمان آمده، تحفه از جانب سبحان آمده، تحفه از جانب سبحان آمده. قدر مهمان را بدانید مسلمین، بهرتان امروز ارمغان آمده. قدر مهمان را بدانید مسلمین، بهرتان امروز ارمغان آمده. قرآن را بیکن تلاوت صبح و شام، قرآن را بیکن تلاوت صبح و شام، از بهر مناجات شبها کن قیام. قرآن را بیکن تلاوت صبح و شام، از بهر مناجات شبها کن قیام. بهر عصیانی تو غفران آمده، بهرتان امروز ارمغان آمده. بهر عصیانی تو غفران آمده، بهرتان امروز ارمغان آمده. مرحبا بر خانه مهمان آمده، تحفه از جانب سبحان آمده، تحفه از جانب سبحان آمده. قدر مهمان را بدانید مسلمین، بهرتان امروز ارمغان آمده. قدر مهمان را بدانید مسلمین، بهرتان امروز ارمغان آمده. ای اغنیا از پولو ام مبالغی، ای اغنیا از پولو ام مبالغیش، کن صدقه بهر یتیم و درویش. ای اغنیا از پولو ام مبالغیش، کن صدقه بهر یتیم و درویش. ماهی برکت بر فقیران آمده، بهرتان امروز ارمغان آمده. ماهی برکت بر فقیران آمده، بهرتان امروز ارمغان آمده. مرحبا بر خانه مهمان
جانب سبحان آمده تحفه از جانب سبحان آمده قدر مهمان را بدانید مسلمین بهرتان امروز ارمغان آمده قدر مهمان را بدانید